رویاهای کابل یک گروه موسیقی راک افغانی است که سالهای پس از سقوط رژیم طالبان رو اندازی شد. نخستین ترانه‌هایش را از اینجا، شهر کابل، آغاز کرد. شهری با ویرانه‌های جنگ و چهره خاکی و دیوارهای شکسته که بر روی یک فصل جدیدی از زندگی لبخند می‌زد. حالا رویاهای کابل به دنبال مخاطب موسیقی راک افغانی در جهان بزرگتر از افغانستان و کابل است. در چند شب قبل اینجا شهر سان فرانسیسکو ایالت کالیفرنیای آمریکا میزبان کنسرت رویاهای کابل بود و برشان بسیار جالب است. یکی از چیزهایی که مثلا ما بارز کنسرت همراه علاقمنده یا همین دوستا مثلا میشیم صحبت میکنیم، برشان جالب است، قصه جالب است و از اون کشور که مثلا جنگ زده آمده این ما اینجا کار انجام میدیم برشان بسیار جالب است. برای مخاطبان راک افغانی در آمریکا، گروه کابل دریمز قصه متفاوت از افغانستان را بازگو می کند. مثل این جوان که با شنیدن موسیقی راک افغانی یک افغانستان مدرن، آزاد و خندان را در ذهنش تداعی می کند. برای ما یه بسیار جالب بود که و یک پیام خوب داشت برای ما، که اینا می توانند از افغانستان یک چهره متفاوت از جنگ و متفاوت از همون موسیقی محلی و متفاوت از چیزا باشه. قصه ما قصه چل مرغکان است، قصه تندر و بال و زمستان است که نشکستیم و نخستیم. اما گروه کابل دریمز ترکیبی از جوانان مهاجر افغان است، کسانی که در زمان رژیم طالبان به کشورهای همسایه افغانستان مهاجر شدند، اما پس از سقوط رژیم طالبان دوباره به کابل بازگشتند و در آزادی نسبی جامعه این گروه را راه اندازی کردند. می فهمیم که یک مسئولیت خاص هم داریم. ما از کشور هستیم که جنگ زده است. مگر همون کشور جنگ زده است که به ما همه امکانات داده و نباید را فراموش کنیم. به نظر من همین کشور بود که مثلا ما همیشه میگیم که جنگ زده است و خراب است. بیشتر از 30 سال اونجا جنگ است، آرامی نیست. این گپ ها است البته بدون شک و این هم یک فکت است. اما امو کشور است که کابل دریمز جور کرده، امو کشور است که امو استیج اول بر ما داده. افغانستان برای برخی شهروندان آمریکا کشوری است در جنگ و خشونت و فاجعه. اما هستند کسانی مانند اعضای گروه کابل دریمز که چهره دیگر افغانستان را به جهانیان تبارز می دهند. چهره فراموش شده از مردم افغانستان که در آن موسیقی، شادی، لبخند و زندگی شامل است. ابر و ماه و مه و خورشید و فلک در کارند تا این نیمروخ پرنوسان افغانستان به چشم مردم جهان دیده شود. عارف یعقوبی، تلویزیون آشنا، صدای آمریکا، سان فرانسیسکو. ما همه شرمرکان هستیم، همان هستیم که بوده.